وزارت کارهای داخلی تاجیکستان اطلاع داده است که با مقامات آلمان امضای توافقنامه درباره بازپسگردانی یا ریادمیسیه را بررسی کرده است. چنین توافقنامه و سازشنامه ها از اولویت های سیاست خارجی تاجیکستان محسوب می شود. در پی پیدا شدن کمترین امکان مقامات تاجیکستان کوشش می کنند با هر کشوری چنین سازشنامه را به امضا رسانند. می توان با پیگیری خبرهای رسمی از توافقنامه های تاجیکستان با کشورهای خارج به آن مطمئن شد. در اطلاعیه وزارت کارهای داخلی تاجیکستان چنین آمده است: روز 20 августи соли 2019 дар доираи ҳамкориҳо байни мақомоти корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии федеративии олмон ҳайати намояндагони олмон таҳти раҳбарии ҷаноби Волфганг Хаммер, сардори шуъбаи баргардонидани шахсон оид ба Аврупо ва Осиё, вазорати федералии корҳои дохилии олмон ва вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ташриф оварданд. дар ҷараёни вохӯрӣ ҷонибҳо лоиҳаи тавофуқномаро байни вазорати федералии корҳои дохилӣ, сохтмон ва тараққиёти маҷмӯаи кишвари олмон ва вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи бозпасгардонӣ баррасӣ намуданд. вобаста ба мавзӯи мазкур тарафҳо ба мувофиқа омада изҳор намуданд, ки баъди омӯзиши навбатии лоиҳаи тавофуқнома дар ҳарду кишвар бори дигар баррасӣ гардида, барои ба расмият даровардан ба сохторҳои лозима пешниҳод карда мешавад. дар олмон асосан гурезагони тоҷик ба сар мебаранд ва зоҳиран ҳадафи ҳукумати тоҷикистон ҳам баргардонидани шумори ҳарчи бештари онҳост. аммо додгоҳи аврупоӣ ба тоҷикистон истирдод кардан бо дархости ин кишварро манъ кардааст. шамсуддини саид, узви раёсати олии ҳизби наҳсати исломии тоҷикистон ва шӯрои паймони миллии тоҷикистон که سالهاست در آلمان به سر میبرد، در شرح این مسئله به پیام گفت حکومت تاجیکستان با وجود کوشش‌های همیشگیش نتوانسته بجز در کشورهای اتحاد دولت‌های مستقل به این کار موفق شود. در گمان است که آلمان تحت تأثیر پرونده‌های جعلی مقامات تاجیکستان قرار گیرد. البته حکومت تاجیکستان هر زمان از هر شرایط استفاده برده همیشه در یک چنین درخواست را برای بازگرداندن پناهندگان سیاسی تاجیک از هر کشوری که امکان داشت این درخواست را انجام میداد. ولی تا جای ما شاهد هستیم در هیچ کشوری بجز کشورهای پسو شوروی نتونست به درخواست خود موفق شود. جمهوری فدرالی آلمان نه از اون کشورهایی است که بتواند با یک دو کلمه یا با یک دو واهمه انداختن و زیرباری کسی، مخصوصا این کشورهای پسو شوروی مثل تاجیکستان که سابقه خوب هم در اروپا ندارند برود و من مطمئن هستم که آلمان هیچگاه این کارا نخواهد کرد. چند قبل ما شاهد صحبت‌های سفیر جمهوری آلمان هم در تاجیکستان بودیم که او قطعاً بازپس دادن مهاجرین را رد کرد و گفت تا هر وقتی که اگر دلیل جدی بود پس ما روی اونها کار خواهیم کرد، ولی هیچگاه این مهاجران را باز نخواهیم داد. تجربه حضور مهاجران زیادی در آلمان و طلب بعضی از کشورها هم برای بازگرداندن بعضی از شهروندانشان که به نتیجه انجام میفته است شاهد آن است که آلمان کشوری است که در اونجا حقوق انسان و قانونیت در محور سیاستشان واقع گرفته است و در اینجا به قانونی و فریب و نیرنگی که در بعضی کشورهای دیگر انجام میگیرد دیده نمی شود و ما باوری قاطعانه داریم که هیچ یکی از مهاجرین و پناهندگان سیاسی ما به تاجیکستان استرداد نخواهند شد. قبلا سفیر آلمان در تاجیکستان هم به رادیوی آزادی گفته بود چندین بار با حکومت تاجیکستان درباره مهاجران گفتگو داشته است و تاکید کرده است که هرگز به خاطر عقیده و اظهار نظر کسی را از آلمان استرداد نخواهند کرد.
و برای عضو حرکت و سازمان‌های تروریستی اعتراف کردن یک نفر اظهارات حکومت کافی نیست. ما عقیده های سیاسی مهاجران را به نظر نمیگیریم. هستند کسانی که میخواهند پناهنده سیاسی باشند، چون معلوم شد که تعقیب میشوند به آنها پناهندگی میدهیم. به یک گروه دیگر پناهندگی نمیدهیم، اما آنها را به وطن نمیگردانیم، چون که میترسند آنجا جان آنها در امان نخواهد بود. درباره مهاجران تاجیک باید بگویم که چندین بار با حکومت تاجیکستان گفتگو داشتیم. عمیق‌ترش آنها با من صحبت داشتند. من به آنها گفتم اگر دلایلی درباره قانون ویرانکنی آنها دارید به ما پیشنهاد کنید. ما این دلایل را میسنجیم، به نتیجه میرسیم. ما نمیخواهیم در کشور ما عملهای صادر شوند که جایز نیستند. جایز بودن یا نبودن آنها را قانونگذاری آلمان تعیین خواهد کرد. در ما حقوقهای سیاسی مهاجران محدود نیست. اظهار نظر و دیگر مسئله های مربوط به آن در آلمان جایز است، اگر رفتارهایشان خلاف سرقانونی آلمان نباشد و آنها شامل گروه‌های تروریستی نیستند. برای آن که آنها اعضای گروه‌های تروریستی پذیرفته شوند فقط اظهارات حکومت کفایت نمی‌کند. حکومت باید دلایل پیشنهاد سازد که دادگاه آلمان به آنها باور کند. در عکس حال این چیز برای ما ارزش نخواهد داشت.